صغيرا خاليا ملأته حبا لك حبا نقيا صافيا حين ولدت أعطيتني قلبا صغيرا خاليا ملأته حبا لك حبا نقيا بله سلام علیکم. سلام علیکم برادر عزیز و ارجمندم. علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. بفرمایید. همیشه میگفتم آقای انصاری، همیشه میگفتم خداوند چرا باید در دوره ما اینجوری این رژیم بیاد و ما به فلاکت بیفتیم؟ اما الله متعال تلافی کرد، در همین رژیم هم ما را هدایت کرد. الله اکبر، الله اکبر، الله اکبر. خدا من برای انصاری با بعضی ها صحبت میکنم، مثلا میگم خب این بوزی که شما میگیرید، این که میگید مرد صدا میشنوه، الله متعال که دستورات شد داده در قرآن و به پیامبرم گفت چون که پیغمبر منی صدات به مرده نمیشه، نمیتونه برسید، پس شما این آیین از کی میگیرید؟ این که کدوم کتاب نوشته؟ الله که دستور نگفته، الله که نگفته، شما از کی میگیرید اینو؟ شما جهان آخرت که باید جواب الله بدید، خداوند که میگه من این چنین گفتم، یا اینا که مثلا 2000 تومان میبرم میندازم تو صندوق مثلا امام رضا، یا مثلا میبرم میندازم تو این سهم‌ها، مثلا فکر میکنن اونا صدقه کنن، آقا این 2000 تومان بگی شفای ما رو بده. خب الله که نگفته این دین این آیین از کجا آورده؟ البته گفتم من هم مثل شما بودم، اما الله متعال لطفی کردن، عنایتی کردن، توسط دوستان شبکه های توحیدی ما رو به راه راست هدایت کردن. حالا هرچی میگیم میگه ما نمیدونیم. میگم شما نمیدونید، پس شما چجوری عبادت میکنید؟ خداوند که دستور نداده، ما شما از کجا آوردید چنین حرکت هایی رو، چنین کارهایی رو؟ ندارم بگن، هیچی ندارم بگن. طرف مثلا آقای انصاری 70 سال 60 سال عبادت میکنه، آیه قرآن نشونش میدی، میگه نه. خب دیگه چه توقعی میشه از این داشته آقای انصاری؟ دیگه این مخ دیگه فقط الله که باید درش بیاره. قربونه چه برم، دست گلت درد نکنه، همیشه زنده پایدار باشید همه چون. اینه که میگید یک نفر مسلمون بشه از شیخ در بیاد دنیا ثواب داره، خوش به سعادت، پس شما ها خوشا به حال شما ها، از راه دور روی ماه همه چون میبوسم، انشالله که باشید. خداوند از عمر ما بکاهونه، بر عمر شما عزیزان و سروران بیفزاید. الله متعال به شما طول عمر و سعادت داره نصیب بکنه. آقا محمد قربونت برم، به کوری چشم دشمنانتون برا من دعا کنید، خدا ایشالله که از گناهانمون در بذاره، ایشالله که همه شماها سر صفحه رسول الله. سلام من به دوست بزرگوارم استاد دهقان عزیز برسونید. سلامت باشید بزرگوارتون. امین. قربونت برم، یا الله مدد، یا الله مدد، یا الله مدد. تشکر شما. ساعت‌ها برنامه می‌گذارند، 3-4 تا آخوند رو جمع می‌کنند و 4 تا هم فکران خودشون رو به نام اهل سنت هم میارن که چی رو ثابت بکنن؟ که آقا توسل و اینکه مرده‌ها می‌شنوند. مرده‌ها می‌شنوند. آقا در فلان کتاب، فلان صفحه، فلان جلد، فلان عالم اهل سنت گفته که مرده‌ها می‌شنوند. یا پیامبر در غزوه بدر روی چاهی که مشرکین در اونجا انداخته بودن کشاشون رو رفتن و داد زدن و اونا رو خواندن تک تکشون رو، و این دلیلی است که مرده ها میشنوند. بالفرض محال ثابت کردید که مرده ها میشنوند، کسانی که شما سر قبرشون میرید دعا و استغاثه شما رو میشنوند، اما دلیلتون که اونها ندای شما رو استجابت میکنن، طلب شما رو ادا میکنن، اون چی که از اونها میخواهید به شما میدند،
برای اینم دلیل دارید یا فقط میخواید ثابت بکنید که مرده ها میشنوند؟ الله سبحانه و تعالی با علم خودشون میدونست که انسان هایی پیدا میشن در آخر از زمان همین شبهات رو مطرح میکنن. یک آیاتی است که واقعا من وقتی که این آیات رو میخونم، آیه 13 و 14 و 15 سوره فاطر رو، البته از آیات 10 و 11 و 12 بخونید که اصلا شما رو میبره در یک جو دیگری. میگه یعلج اللیل فی النهار و یعلج النهار فی اللیل. الله سبحانه و تعالی شب را در روز و روز را در شب، یعنی شب و روز را الله سبحانه و تعالی به وجود میاره. و سخر الشمس و القمر، خورشید و مهتاب در اختیار اوست. کل یجری لعجل مسما، هر کدومش برای اون به اصطلاح وقت معین در حرکت است. ذلکم الله ربکم، این الله هست پروردگار شما. له الملک، الله اکبر، لمن الملک اليوم، روز قیامت الله سبحانه و تعالی فریاد میزنه لمن الملک اليوم، این فرعون و هامان و خمینی و خامنه ای و رحمان و فوکر، همه بوش و بلر و به اصطلاح اوباما و همه این تباغیت قدیم و جدید همه در میدان حشر هستن، اینایی که امروز با جبروت خودشون مسلمان ها رو در بند میکشن. الله سبحانه و تعالی ندا میکنه لمن الملک اليوم، امروز پادشاهی از آن کیست؟ هیچ کس جرأت جواب دادن رو پیدا نمیکنه. خود الله سبحانه و تعالی جواب میده لله الواحد القهار، برای الله یگانه و قهار است. در اینجا میگه این از آیات 11 بخونید، در مورد بحر و در مورد لباس و در مورد اینکه اقیانوس ها را الله سبحانه و تعالی چطور آفریده و کشتی ها و لباس ها و همه چیز الله سبحانه و تعالی برایتون خلق کرده، لعلکم تشکرون، در آیه 12 در اینجا، تا که از الله سبحانه و تعالی شکرگزار باشید. بعد می شب و روز رو ذکر میکنه، ذلکم الله ربکم له الملک، پادشاهی از آن اوست. ملک یعنی چی؟ مالک همه چیز، از نفس ما گرفته تا کوچکترین ذره‌ای که در کائنات وجود داره. در ادامه چی میگه؟ والذین تدعون من دونه، کسانی که غیر از الله سبحانه و تعالی میخوانید، ما یملکون من قطمیر، مالک پوست نازک هسته خرما هم نیستند. ان تدعوهم لا یسمعوا دعاکم، اگر وهابی هستی، اعتقاد وهابیه، ان تدعوهم لا یسمعوا دعاکم، وهابی میگه که صدای شما رو نمیشنوه، چون الله سبحانه و تعالی میگه که صدای شما رو نمیشنوه. اگر فریب رافضی رو خوردی، فریب قزوینی رو خوردی که میگه مرده‌ها میشنون صدای ما رو، الله سبحانه و تعالی علاج اونا رو هم کرده. چی میگه؟ ولو سمعوا، اگر که بشنون، ان تدعوهم لا یسمعوا دعاکم، اگر اونا رو صدا کنید صدای شما رو نمیشنوند. ولو سمعوا، اگر بر فرض محال بشنوند، مستجابوا لکم، جواب نمیتونن بدن. صد مرتبه برو داد بزن که فرزند بده، پول بده، رزق بده، منصب بده، شغل بده، مشکلات منو حل کن، مستجابوا لکم، جواب شما را نمیدهند. و یوم القیامت یکفرون بشرککم، اینو که گفتی که ولو سمعوا مستجابوا لکم، میگن این که در مورد بت هاست، چون بت ها نمیتونن جواب بدن. جواب شما رو اینجا هم داده که میری سر قبر امام رضا و امام علی و فلان و علان، فلان پیر و فلان ملنگ و فلان زیارتگاه، همینا چون بنده های نیک و صالح الله سبحانه و تعالی هستند. و یوم القیامت یکفرون بشرککم، روز قیامت به شرک شما کفر میورزند، میگن یا الله، امام علی میاد، امام رضا میاد، امام حسین میاد، یا الله ما از اینها بیزاریم، اینها شیعیان ما نیستن، اینها پیروان ما نیستن، اینا شرک آوردن. به همین دلیل میگه که نه خیر، اینها بت ها نیستن، بت ها دیگه در روز قیامت نمیان اونجا ایمان بیارن و به درگاه الله سبحانه و تعالی بگن که ما از شرک اینها بیزاریم، بلکه همین انسانهایی که شما اینها رو شریک قرار دادید روز قیامت در پیشگاه الله سبحانه و تعالی حاضر میشن. چی میگن؟ و یوم القیامت یکفرون بشرککم، و روز قیامت به شرک شما کفر میورزن در پیشگاه الله سبحانه و تعالی. ولا ینبئک مثل خبیر، و هیچ کس مانند الله خبیر
و آگاه تو رو باخبر نمی کنه. در ادامه چی میگه؟ یا ایو الناس، محمد صلی الله علیه وسلم از ناس هست یا نیست؟ انما انا بشر مثلكم، از بشر است، از ناس است. علی از جمله ناس هست یا نیست؟ هست. پیر شما، ملنگ شما، اون کسی که شما در طریقتش قرار دارید از جمله ناس هست یا نیست؟ هست. کسی بگه نیست، خب این از حماقت و جهالت است که بگه اینها انسان نیستن. الله سبحانه وتعالی به محمد مصطفی بهترین اولاد آدمیه که بگو انا بشر مثلكم، من مثل شما یک انسان هستم. در اینجا چی میگه؟ یا ایها الناس، ای انسان ها، انتم الفقراء الى الله، شما فقیر هستید در درگاه. فقیر یعنی چی؟ یعنی محتاج هستید. محتاج چی؟ محتاج رزق الله سبحانه و تعالی بده، محتاج عزت الله سبحانه و تعالی بده، محتاج ملک الله سبحانه و تعالی بده. همه انسان ها در درگاه الله سبحانه و تعالی چی هستن؟ فقیر هستن در درگاه الله. والله هو الغنی الحمید، و الله سبحانه و تعالی اوست که چی است؟ بی نیاز است و تنها هست و ستوده است. این یشا یذهبکم و یأتی بخلق جدید، اگر که بخواد شما را همه تونو میتونه از بین ببره و یک خلق جدید رو بیاره. این الله سبحانه و تعالی است. الله ساعتها برنامه میگذارن که چی بگن؟ بله مرده ها میشنون خیلی راحت، چون مردم از قرآن دورند، فریب اون آخوند رو میخورن. اگر با قرآن آشنا باشن همون لحظه میتونن جوابش رو بدن. ولو سمعو استجابوا لكم. حين ولدت أعطيتني قلبا صغيرا خاليا، ملأته حبا لك حبا نقيا صافيا. حين ولدت